ببینم این نقاشی خودته؟ باریکلا. نمیخواد بره، خودم میشینه. بازی هم میکنی؟ چی بازی میکنی؟ ماشین بازی. ماشین بازی؟ باریکلا. ماشاءالله. قهرمان بود. قهرمان بود، بله میدونم. فرزندان شهدا باید به پدران خود افتخار کنند. فرزندان شهدا باید راه و میراث پدران خود را به نسل‌های بعدی ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. اینجا پفک پیدا نمیشه؟ حالا پفک خیلی چیز تعریفی نیست. اگه بیسکویت چیزی به بچه ها بدید اقلن، حالا به بزرگا که نمیرسین اقلن. بذار بایدی انگشتر ایشون را بتون بشون. انگشتر دست مامانته دادم، انگشتر ده مامان. خیلی خوب، 2 تا انگشتر بدید که دن روزی برون. یه چفیه به این دختر خانوم بده. سلام. یه چفیه به منم. احوال شما؟ اسمتون چیه؟ زهرا. ماشاءالله زهرا خانوم گل. عبا؟ این عبا رو اون عبا چجوری برم بس بالاخره کار به قبا و اینا. بدید من چون دعا خونده بیفت بورو ناجا به این دعا خودم دا و خودم دا. दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।